بهلول دانای دیوانه نما از شخصیت‌های مشهور که به زیرکی و هوش سرشارش شهرت داره. او با ظاهر دیوانه حقیقت رو بی پرده بیان می‌کرد و هارون الرشید و بزرگان زمانه رو به چالش می‌کشید. در این داستان یکی از ماجراهای جذاب او را می‌شنویم. روزی بهلول از کوچه‌ای می‌گذشت که مردی غریب را دید، سر در گریبان فرو برده و با اندوهی جانکاه ناله می‌کرد. بهلول نزدیک شد، سلام کرد و با لحنی مهربان پرسید: آیا بر تو ستمی رفته که چنین غمگین و آزرده ای؟ مرد با آهی سنگین پاسخ داد: من مسافری غریبم. چند روزی است که به این شهر آمده‌ام. وقتی رسیدم به حمام رفتم و قصد کردم کمی استراحت کنم، اما چون مقداری پول و جواهرات داشتم، از ترس دزدان آن را نزد عطاری به امانت گذاشتم. حالا که بازگشتم تا امانتم را بگیرم، عطار مرا دیوانه خوانده و میگوید چیزی نزد او ندارم. بهلول تبسمی کرد و گفت: غم مخور، من حق تو را پس خواهم گرفت. سپس نشانی عطار را گرفت و چون او را شناخت به مرد غریب گفت: فردا سر ساعت معینی که میگویم به دکان عطار برو و فقط از او امانتت را طلب کن، اما با من سخن مگوی. مرد پذیرفت و رفت. بهلول بیدرنگ نزد عطار رفت و با چهره‌ای جدی گفت: قصد سفر به خراسان دارم و جواهراتی به ارزش 30,000 دینار طلا دارم. میخواهم آنها را نزد تو به امانت بگذارم تا اگر سالم برگشتم بفروشم و با پولش مسجدی بسازم. عطار از شنیدن این سخن به وجد آمد و با خوشحالی گفت: به دیده منت، چه زمانی امانت را می آوری؟ بهلول پاسخ داد: فردا در فلان ساعت معین. سپس به خرابه ای رفت، کیسه چرمی ساخت و آن را با خرده آهن و شیشه پر کرد و محکم دوخت. روز بعد بهلول کیسه را به دکان عطار برد. عطار که تصور می‌کرد درون کیسه جواهراتی گرانبهاست، لبخندی رضایت بخش بر لب داشت. در همان لحظه مرد غریب وارد شد و با صدایی محکم گفت: امانتم را بازگردان. عطار که نمیخواست بی‌اعتمادی به وجود آید، فوراً شاگردش را صدا زد و گفت: امانت این مرد را بیاورید. شاگرد کیسه مرد غریب را آورد و به او سپرد. مرد که حالا دوباره صاحب داراییش شده بود با خوشحالی از دکان بیرون رفت و در دل هزاران بار بهلول را دعا کرد. بهلول نیز بدون آنکه حرفی بزند کیسه چرمیش را برداشت و از دکان خارج شد و عطار که تازه متوجه شده بود چه فریبی خورده، بهت زده به در بسته مغازه خیره ماند. هارون الرشید همواره مراقب اوضاع بود و جاسوسانی را در میان مردم میفرستاد تا از مخالفانش خبر بیاورند. روزی خبرچینان به او گزارش دادند که بهلول از دوستداران و پیروان امام موسی کاظم علیه السلام است. از آنجا که هارون به دنبال شناسایی و سرکوب شیعیان بود، تصمیم گرفت بهلول را احضار کرده و او را مجازات کند تا درس عبرتی برای دیگران باشد. وقتی بهلول به قصر آورده شد، هارون با خشم به او نگریست و گفت: شنیده ام که از شیعیان و دوستداران موسی بن جعفر هستی. بهلول سکوت کرد و هیچ پاسخی نداد. این سکوت خشم هارون را بیشتر کرد. با تندی گفت: فکر می‌کنی با تظاهر به دیوانگی از مجازات ما فرار می‌کنی؟
اما من از تو نخواهم گذشت. بهلول با لبخند آرامی پاسخ داد: اگر راست میگویی و اگر این اتهام حقیقت داشت چه میکردی؟ هارون انتظار داشت که بهلول از ترس انکار کند، اما پاسخ او شگفت زده اش کرد. با این حال نمیتوانست مجازات سختی برایش در نظر بگیرد، زیرا مردم میگفتند خلیفه بر دیوانگان قدرت دارد. مدتی به فکر فرو رفت و سپس دستور داد که لباسهای بهلول را درآورده و پالان الاغی را بر او بپوشانند و لگامی بر دهانش بزنند و در کوچه های شهر بگردانند. پس از اجرای این حکم او را به قصر بازگردانند. وزیر هارون که تازه از راه رسیده و از ماجرا خبر نداشت با تعجب پرسید: بهلول چه کرده که این گونه با او رفتار می‌کنید؟ کسی پاسخی نداد تا اینکه هارون با غرور از جای خود برخاست و گفت: نشنیدی وزیر ما چه گفت؟ جوابش را بده. بهلول با آرامش به وزیر نگریست بدون آنکه اثری از ناراحتی یا ترس در چهره‌اش باشد. سپس گفت: امیرالمؤمنین مرا فرا خواند و از من چیزی پرسید. من هم پاسخ حق را گفتم. پس امیرالمؤمنین لباسهای فاخر خود را به من بخشید. با شنیدن این سخن فضای مجلس تغییر کرد و ناگهان همه از شدت خنده از جمله خود هارون قهقه زدند. پس از لحظاتی هارون دستور داد پالان الاغ را از بهلول باز کنند و به خیاط مخصوصش فرمان داد که بهترین لباسی را که برای خلیفه دوخته به بهلول هدیه دهد. اما بهلول با لبخندی گفت: من نیازی به لباسهای خلیفه ندارم. سپس لباسهای کهنه‌اش را پوشید و با آرامش از قصر خارج شد، در حالی که همگان را در حیرت فرو برده بود. دوستان عزیز، امیدوارم از این حکایات بهلول لذت رو برده باشید. منتظر داستان‌های بعدی باشید. یادتون نره کانال را سابسکرایب کنید و برامون کامنت بگذارید. تا داستانی دیگر، بدرود.